سلام درود تقدیم میکنم به تمام شما دوستان عزیز. امیدوارم که میتون خوب باشین. شما را خوش آمدید میگم به یکی از ویدیوهای جدیدم، البته در رابطه با ویزاهای بشردوستانه و انواع مختلف ویزاهای کشور کانادا به افغان ها. خوشبختانه فعلا شما میتونین که ثبت نام کنین حتی با ویزاهای بشردوستانه. چند قبل که من ویدیو نشر کردم از توقف برنامه بشردوستانه کشور کانادا به افغان ها، دوستا فعلا او موضوع کاملا از بین رفته و شما میتونین که ثبت نام کنین و البته او توقف دیگه از بین رفته، یعنی دیگه محدودیت نیست. و ما چون امروز آمدم وبسایت را چک کردم و آپدیت را پیدا کردم که خواستم امروز با شما به اشتراک بگذارم که البته چند روز قبل این وبسایت آپدیت شده و اگر که به یاد داشته باشین تقریبا 2 هفته یا 3 هفته قبل دولت کانادا برنامه مهاجرتیش را بر سال 2026 تا 28 اعلان کرد که خیلی از ویزاها تعدادش کم شده، اما خبرهای بسیار خوش وجود داره، خصوصا به مهاجرین افغان، به مهاجرین ایرانی، کسانی که در کانادا هستند و کسانی که قصد دارن به کانادا سفر کنند توسط ویزاهای کاری، بشردوستانه یا ویزاهای تحصیلی یا ویزاهای مختلف دیگه. خب دوستا، لینک وبسایت را در قسمت دیسکریپشن توضیحات ویدیو هم میگذارم. اگر که پیدا نکردین شما نوشته میکنین canada.ca در گوگل نوشته میکنین و این وبسایت براتون بالا میاد. ببینید در این قسمت نوشته است canada.ca، شما هم دقیقاً نمی رقم نوشته میکنین canada.ca و از زمانی که وبسایت بالا آمد بخشای مختلف است که میتونین ببینین. اگر که دوست دارین در کانادا وظیفه بگیرین در بخش جابز کلیک میکنین. ما قبلا ویدیوهای زیاد نشر کردیم و بعد هم نشر خواهد کردم و همچنان اگر در بخش ایمیگریشن اند سیتیزنشیپ شما میخواین که معلومات حاصل کنین حتما بالاش کلیک کنین، چند کشوری که فعلا دولت کانادا برنامه فعال برشون داره، کشور خوب بخش غزه، فلسطین و وست بانک هست، هیتی است، ایران، سودان، اوکراین و همچنان در این بخش آل سپیشال میجرز تمام برنامه هایشان که است ایرا تشریح کردن که من دوباره بک میگم. در این قسمت افغانستان هم بود اما فعلا افغانستان نیست. بعد چند ماه قبل دوستان ما زمانی که وبسایت را چک کردم نوشته کرده بودن که دیگه ما کدام برنامه مهاجرتی بر افغان ها نداریم و تمام برنامه ها بسته هست که فعلا رقم گپ نیست. در ادامه ویدیو براتون این خبر خوش را من میگم که بله شما فعلا هم میتونین که ثبت نام کنین. و همچنان دوستا در قسمت ماست ریکوستد اپلیکیشن استاتس است، شما میتونین امو استاتس یا حالت اپلیکیشنتون را چک کنین اگر قبلا با ویزاهای بشردوستانه ثبت نام کردین یا با ویزاهای دیگه ثبت نام کردین و معلومات ندارین که در کدام پروسه قرار داره، حتما از این قسمت شما میتونین چک کنین. اگر که یاد ندارین حتما در قسمت کامنت ها نوشته کنین که من یک ویدیو جداگانه نشر کنم از اینکه شما چطور میتونین اپلیکیشنتون را چک کنین که در کدام مرحله قرار داره. و این هم در رابطه با اپلیکیشن IRCC گفته که شما اپلیکیشن IRCC ایجاد میکنین به خاطر اپلای کردن به ویزاهای کانادا که بسیار مهم است. دوستایی که بلدیت دارن خوب است، دوستایی که بلدیت ندارن من یک ویدیو قبلا 1 سال یا 2 سال پیش حتی نشر کرده بودم در این باره و مکمل ما این برنامه را تشریح کردیم، اکانت ساختیم و حتی بر اکسپرس انتری اپلای کردیم. دوستایی که ضرورت دارن حتما در کامنت نوشته کنن که من لینک ویدیو را برشان بانم یا در قسمت دیسکریپشن حتما ببینید دوستان، من شاید لینک ویدیو را براتون بگذارم. خب بریم در رابطه با موضوع افغانستان. البته در بخش سرچ اگر نوشته کنین که افغان و انتر کنین تمام بخش‌های مربوط به افغانستان یا افغان ها بالا میاد. ببینید supporting Afghan national special measures for Afghan applications immigration refugee and citizenship Canada یک برنامه است. برنامه دیگه Humanitarian Program for Afghan National in Need of Resettlement. من گفتم برنامه دوباره شروع شده و توقف فعلا نیست، به این خاطر گفتم که دوستان از این قسمت را متوجه شدم و این البته من براتون باز هم میکنم. این بخشای پایین بخونیم که چی است، بعد دوباره میایم چون موضوع برنامه ما امروز ویزاهای بشردوستانه است، دوباره میایم میره باز میکنم و میبینیم که موضوع از چی قرار است. و بخش دیگه برنامه دیگه که شما میتونین اپلای کنین Special Immigration Measures Program for Afghan who assisted the government of Canada، کسانی که با دولت کانادایی ها کار کردن در افغانستان اونها میتونن. و همچنان بخش بعدی Humanitarian Program for Afghan National in Need of Resettlement، خوبی خواهمو با ویزه بشردوستانه است. بخش بعدی Supporting Afghan Nationals about the Special Programs، برنامه خاص کانادا و Welcoming Afghan to Canada، کمیونیتی که به افغان هایی که به کانادا میرسن خوش آمدید میگه و International Comparison on Afghan Refugee Resettlement Commitments اپریل 2025-2022
و همچنان خب این برنامه های مختلف دولت کانادا است که به افغان ها داره. بریم به طرف موضوع اصلی برنامه. بالای هیومانیتریان ویزا یا ویزاهای بشردوستانه من کلیک میکنم تا بخش اصلی باز شود. خب دوستا گفتن که we have received enough application to fill all spot for this special program. We will continue to prioritize processing all eligible applications. ما گفته با تعداد کافی اپلیکیشن یا درخواستی دریافت کردیم، فعلا اولویت بندی میکنیم و میبینیم که ها واجد شرایط است. یعنی اگر که شما از قبل ثبت نام کردین، فعلا اپلیکیشن های شما در حال بررسی هست و زمانی که اینها دیدن که شما واجد شرایط هستین، شما را به جریان میگذاره. بریم بخش بعدیش را بخونیم که چی هست. As part of the special measures, we announced a special humanitarian program to resettle vulnerable Afghan nationals. This program aims to resettle a mix of government assistant refugees. ببینید پروگرام بشردوستانه دولت کانادا چی کارهایی میکنه. دو بخش عمده داره که دولت کانادا کمک میکنه و همچنان اسپانسرهای خصوصی، کسانی که از شما مثلا اسپانسرتان شوه و شما را به کانادا بخواه. و گفته که our referral partners include پارتنراشون کی است؟ The United Nations Refugee Agency، سازمان ملل متحد است یا کمیساریای عالی پناهندگان، و همچنان ارگان های است یا ارگانایزیشن های حقوق بشر هست و پرایوت اسپانسر هست. اینها میتونن کسان هستن که همکاری دارند. یعنی اگر که شما با سازمان ملل ثبت هستین، ممکن اسکان مجدد دریافت کنین به کانادا. اگر که با سازمان های دیگه ثبت نام هستین، امکان داره که شما بعد از اینکه اولویت بندی شد، اپلیکیشن شما دیده شد، ممکن بر شما اول بیاید که بله شما قبول شدین. و اگر که حتی شما اسپانسر خصوصی دارین، شاید که بر شما احوال بیاید که بله شما قبول شدین. پس این شد تا این بخش و بریم پایینتر. و اگر که شما در این بخش ها شامل نیستین، بعد میتونین چند بخش دیگه است که او را میگن regular immigration programs. کدام پروگرام هاست؟ اکنامیک است، فیملی رونیفیکیشن یا الحاق خانواده است.